سلام بیننده عزیز و روز نخستین بهار مبارک. در برنامه امروز جمعه 1 مارس من طاهری سفر شما را همراهی میکنم. مثل همیشه شروع میکنیم از نگاه به وضع هوا در تاجیکستان. در دوشنبه پایتخت هوا امروز تا 15 درجه گرم می شود. باران هم پیش بینی شده است و اگر در ختلان هستید حرارت بالاتر می رود و به 18 درجه می رسد. و شروع میکنیم از خبرهای مهم امروز. در آستانه مرافعه گمانبران تشکیل آشوب در زندان خوجند بعضی از جزئیات پرونده دسترس رادیو آزادی شد. مفتشان پرونده امیرعلی دولتوی 42 ساله از کولاب را یکی از طراحان آشوب در زندان خوجند نامیدند. او 6 سال پیش با گناه تروریسم به 19 سال زندان محکوم شد و در زندان شهری خوجند بود. شب 7 به 8 نوامبر سال گذشته در آشوب در محبس خوجند به گفته مقامات رسمی 25 نفر از جمله 2 مأمور زندان کشته شدند. مقامات سبب آشوب را تلاش فرار از زندان گفتند. یکی از مسئولان آگاه از جزئیات پرونده در دادستانی ولایت سوخت به شرط فاش نشدن نامش روز 28 فوریه به رادیو آزادی گفت مفتشان به این نتیجه رسیدند که امیرعلی دولتوف یکی از تشکیل کنندگان آشوب در زندان خوجند بوده برای این کار 4 ماه آمادگی دیده است. مصاحبه رادیو آزادی گفت از روی مصلحت پیشکی همان شب به نزد او همسرش آمده است و باید او زنان زندانیان را در مکان ملاقات گروگان می‌گرفت، لیکن بنابر خاموش شدن نیروی برق دیگر کاری کرده نتوانسته است. اسم امیرعلی دولتوف برای مطبوعات تاجیک آشناست. دولتوف 6 سال قبل همراه با علی مراد مخنوف ساکن دیگری ناحیه رودکی با اتهام آمادگی برای ترکاندن بینای وزارت کارهای داخلی و کمیته امنیت ملی دستگیر شد. و اطلاع منبع آگاه از جزئیات پرونده دولتوف در محکمه دادگاهی به حیث یکی از تشکیل کنندگان و تشبسکاران آشوب محاکمه می شود و اگر گناهش ثابت شود حکم او را باز هم سخت‌تر خواهند کرد. در مجموع در پرونده آشوب در زندان خوجند نامی بیشتر از 30 زندانی ذکر شده است. مقامات تاجیکستان گفتند که اکثر اشتراکداران آشوب اعضای گروه‌های دولت اسلامی، انصارالله، حرکت اسلامی ازبکستان بودند. منبع آگاه از پرونده در ادامه شرح خود گفت که تفتیشات این گمانها را تا جای تصدیق کرد که سبب آشوب همچنین مناسبت‌های غیر آیین‌ناموی نسبت به محبوسان بوده است. آشوب در زندان خوجند یکی از پرقربانی‌ترین آشوب‌ها در زندان‌های تاجیکستان است. حکومت تاجیکستان بار اول در تاریخ کشور طرح قانون درباره حالت‌های جنگی را آماده کرده و برای بررسی به پارلمان فرستاده است. دفتر مطبوعات ریاست جمهوری گفت که طرح قانون روز 28 فوریه در مجلس حکومت بررسی شد. دایر به جزئیات طرح چیزی نگفتند، ولی یکی از افراد آگاه از طرح قانون به رادیو آزادی گفت که زیر مفهوم حالت جنگی وضعی را در نظر دارند که به تاجیکستان خطر حمله تهدید می‌کند یا به کشور حمله صورت گرفته است. این قانون همچنین صلاحیت‌های رئیس جمهور را ضمن حالت‌های جنگی زیادتر می‌کند. انتظار می‌رود طرح قانون در آینده نزدیک به مجلس نمایندگان برای بررسی پیشنهاد شود. سازمان عفو بین الملل یا امنستی اینترنشنال از دادستان کل تاجیکستان تقاضا کرد شراف‌الدین گدایف یک فعال سیاسی و مؤسس گروه 24 را آزاد کند. عفو بین الملل روز 28 فوریه در یک مراجعه‌نامه به نام یوسف رحمان دادستان کل خواسته است که حقوق گدایف را همه‌جانبه رعایت کنند. در مراجعه‌نامه سازمان حامی حقوق آمده است تقاضا می‌کنیم شراف‌الدین گدایف از شکنجه و بدرفتاری امین باشد، بدون محدودیت به وکیل مدافع و همین گونه یاری طبی دسترسی داشته باشد. در مراجعه‌نامه آمده است اگر شراف‌الدین گدایف در بازداشتگاه است پس او را بلافاصله آزاد کنند. شراف‌الدین گدایف 33 ساله یکی از فعالان مخالفین تاجیک در اروپا روز 15 فوریه در شهر دوشنبه پیدا شد. مقامات وزارت امور داخلی گفتند که او با اختیار خودش به وطن برگشته و گفته است که از فعالیت‌های سیاسیش پشیمان است، ولی جانبداران و حامیان حقوق بشر از جمله سازمان هیومن رایتس واچ میگویند گدایف را ممکن است هنگام سفرش به مسکو ربوده بعد دوشنبه انتقال دادند. فعلا مکان
بود و باش و نگهداری شراف‌الدین گدایف معلوم نیست. این زمان روز 28 فوریه با پخش یک بیانیه ویدیویی سلیمان دولتوف یک فعال دیگری مخالفین تاجیکستان در اروپا گفت که با شراف‌الدین گدایف تلفنی صحبت داشته است. دولتوف در صفحه‌اش در فیسبوک نوشت که شراف‌الدین گدایف در این صحبت گفته است به زودی در 4 روز یا یک هفته نزدیک به اروپا برمیگردد. شراف‌الدین گدایف 6-7 سال اخیر در اروپا زندگی میکرد. خبر دیگر این است که وکیل مدافع ژن اسرائیل و که به قلابی متهم شد بعد از چند مدتی بازداشت درگذشته است. یکی از پیروان ژن اسرائیل و روز 28 فوریه در صحبت با رادیو آزادی گفت 2 روز پیش وکیل دفاع بعد یک هفته جراحی در بیمارستان استقلال درگذشت و او را به خاک سپردند. همصحبت رادیو آزادی گفت اسرائیل و هنگام در بازداشتگاه بودند وضع سلامتیش بد شد و او را به بیمارستان بردند و مغز سرش را که گرفتاری سرطان بود جراحی کردند. آژانس مبارزه با کروپسیا سال گذشته گفت که تحقیق پرونده این وکیل مدافع عاید به قلابی ماه اکتبر این سال باز شد و ممکن است به زودی انجام یابد. در خبری رسمی این نهاد گفته می شد که ژن اسرائیل و عضو کلیگ ادوکات‌های عدل در دوشنبه بر اساس شکایت یک ساکن پایتخت دستگیر شده است. دعواگر در شکایتش حقوق شناس را به گرفتن $8300 متهم کرده است. حقوق شناس با آن متهم شد که گویا سال 2014 با وعده کمک در حل یک بحث منزل در دادگاه دوشنبه پول گرفته ولی به وعده‌اش وفا نکرده است. پیوندان اسرائیل و به رادیو آزادی گفتند او تمام مبلغ جبر دیده را برگرداند و آزاد شد. ژن اسرائیل و یگانه وکیل دفاع نیست که از جانب مقامات انتظامی بازداشت شده است. قبلا نیز چند وکیل دفاع دیگر از جمله بزرگ مهریاروف، شهرت قدرتوف، نوریدین محکموف، شهلا ستارова و چند نفر دیگر نیز با اتهام‌های گوناگون بازداشت شدند. نوید بامدادی رادیو آزادی است و من طاهری سفر همراه شما و اینجا رو میاریم به 2 خبر مهم بین المللی و از جمله یک خبر درباره پسر اسامه بن لادن. ایالات متحده آمریکا برای هر گونه اطلاع ارزشمند درباره پسر اسامه بن لادن رهبر کشته شده سازمان تروریستی القاعده $1 میلیون پاداش تعیین کرده است. به گفته وزارت امور خارجه آمریکا، حمزه بن لادن پسر اسامه بن لادن رهبر کشته شده القاعده به حیث رهبری نو این سازمان سر می‌بردارد. در بیانیه وزارت آمده است حمزه بن لادن با نشر نوارهای صوتی و ویدیویی در اینترنت از پیروانش خواسته است که به امریکا و شریکان غربیش حمله کنند و نخار پدر او را بگیرند که سال 2011 به دست سربازان آمریکایی در پاکستان کشته شد. اسامه بن لادن طرحریزی حمله‌های تروریستی روز 11 سپتامبر سال 2001 در آمریکا را نیروهای مخصوص آمریکا در شهر اباتاباد محو کردند. حالا تخمین می‌شود که پسرش احتمالاً در پاکستان، افغانستان، سوریه و یا ایران پنهان شده باشد. حمزه بن لادن ماه ایولی سال 2016 با نشر یک نوار صوتی تهدید کرد که برای مرگ پدرش از آمریکا قصاص میگیرد. و زلمه خلیلزاد فرستاده خاص آمریکا برای افغانستان گفت که دور دیگری گفتگوها با طالبان درباره صلح را تا 2 مارس به تأخیر انداختند تا طرف‌ها با هم مشورت‌های داخلی انجام می‌دهند. زلمه خلیلزاد روز 28 فوریه در توییتر نوشت 2 طرف در روز آینده مشورت‌های داخلی خواهند داشت و روز شنبه دیگر باره جمع شوند. دیپلمات آمریکایی 3 روز باز در شهر دوحه پایتخت قطر با طالبان گفتگو داشت. ذبیح الله مجاهد سخنگوی طالبان روز 27 فوریه با نشر یک بیانیه گفت 2 طرف تصمیم گرفتند گفتگو را به تأخیر اندازند و برای دور آینده آماده شوند. زلمه خلیلزاد سعی دارد طالبان را به مذاکرات مستقیم با حکومت افغانستان مایل کند. طالبان حکومت کابل را دست نشانده غرب نامیده و از گفتگو با آن سرپیچی میکنند. و برمیگردیم به تاجیکستان. ممکن است تا 3 سال آینده یکی از بزرگترین کارخانه‌های استحصال سمنت در تاجیکستان و هم منبع آلودگی هوای دوشنبه را ویران کنند، اما در کنار آن اندک بالاتر کارخانه نوی دیگر و با اقتدار بیشتر می ساختند که این مایه نگرانی فعالان حفظی محیط زیست شده است. یک مقام رسمی از اداره طرحریزی و تهیه و اجرای برنامه بازسازی پایتخت تاجیکستان که نخواست نامش برده شود به رادیو آزادی گفت در جای تنورهای عظیم کارخانه سمنت تاجیک
در آینده بناهای استقامتی و کارخانه قنادی ساخته می شود. در شهرداری دوشنبه و وزارت صنعت خبر کوچانیدن کارخانه سمنت تاجیک را تصدیق کردند. بختیار شریپوف، معاون اول وزیر صنعت و تکنولوژی نو، روز 28 فوریه در صحبت با رادیو آزادی گفت دستور کوچانیدن کارخانه سمنت تاجیک از حکومت دسترس شد. کارخانه دولتی سمنت تاجیک که از عهد شوروی باقی مانده است و بسیاری از بناهای دوشنبه با تولیدات آن ساخته شدند، تا سالهای 2000 بزرگترین تولید کننده محصولات ساختمانی در تاجیکستان بود. در آن همچنین سمنت قوی تولید می کنند که در بنیاد نیروگاه برق آبی راغون استفاده می شود. اما منفعت اقتصادی کارخانه که در گوشه بلند دوشنبه واقع است برای اهالی دوشنبه گران می افتد، چون دود غلیظ تنورهای آن اکثرا در تمام شهر پهن می شد و هوای شهر را آلوده می کرد. تاجیک سمنت سال 1942 ساخته شده است و تا سال 1980 در عهد شوروی در یک سال بیشتر از 1 میلیون تن سمنت استحصال میکرد. از سال 2013 این جانب رهبری آن را زین الله شریف زاده که از خویشاوندان نزدیک رئیس جمهور امام علی رحمان بر عهده دارد. و در پایان یک خبری ورزشی، از 2 تا 12 مارس در شهر کراسنویارسک روسیه اونیورسیادای جهانی زمستانه دایر می‌گردد. تاجیکستان را در این مسابقات بزرگ جهانی که تحت سرپرستی فدراسیون بین‌المللی ورزشی دانشجویان صورت می‌گیرد 4 ورزشکار نمایندگی می‌کنند. در مسابقات از روی برنامه اونیورسیادای جهانی زمستانه شرکت بیشتر از 3000 ورزشکار دانشجوی از 17 تا 25 ساله و از 25 کشور جهان در نظر است. آنها برای 76 مجموعه مدال ها اید به 11 نوع ورزش مانند بیاتلون، لیژرانی کوهی، کرلینگ، لیژه تازی، سنوبورد، رقص روی یخ، فریستایل هاکی و غیره رقابت خواهند کرد. و بیننده ارجمند، در این فرصتی برنامه برای همه آنهایی که اسعار خارجی و یا سامانی ضرور دارند، دلار و یورو و روبل و در برابر دیگر اسعار خارجی و از جمله سامانی را میگوییم که هر روز رسما بانک ملی قرب آنها را تعیین میکند. امروز $1 امریکا به 9 سامانی و 43 دیرم برابر است. برای خریدن یورو سامانی بیشتر کار دارد، زیرا 1 یورو به 10 سامانی و 77 دیرم برابر شده است. قرب روبل روسی در برابر سامانی زیاد تغییر نکرده است و مثلا برای 1000 روبل به شما 143 سامانی میدهند. خوب، رسیدیم به پایان این نوید بامدادی امروز. با خبرهای دیگر تازه که در جریان روز به دست ما میرسند شما را در برنامه خبری و هم سرخط خبرها آشنا میکنیم که تا چند ساعت دیگر و به وقت دوشنبه خبری ما ساعت 5 شروع می شود. ما را در شبکه آزادی ویدیو در یوتیوب تماشا کنید.